حدیث قدسی. فضیلت جذب مردم به توحید. حضرت داود علیه السلام تنها به صحرا رفت و خداوند جل جلاله به او وحی کرد. خداوند عزوجل فرمود: ای داود، چی شده است که تو را تنها می بینم؟ عرض کرد: معبودا، شوق دیدار تو در جانم شدت گرفته و میان من و خلق تو حائل شده است. خداوند به او وحی فرمود: به میان آنان برگرد، زیرا اگر تو یک بنده گریزپای را همراه خود نزد من آوری، من نام تو را با صفت ستوده در لوح ثبت می کنم. بهارالانوار جلد 14 صفحه 40.